اگه شما هم دوست دارید یه دونات عالی با جذب روغن کم، همینقدر صاف و یک دست با این کمربند سفید و بافت نرم و پنبه‌ای رو درست کنید، حتما این آموزش رو سیو کنید. قرار بهترین دونات رو با هم یاد بگیرید. تمام مواد خشک دستور که شامل آرد، خمیرمایه، نمک و شکر هستش رو با هم مخلوط کنید. یه دونه تخم مرغ رو اضافه کنید و حالا ترکیب شیر و آب رو بهش اضافه کنید. در حد 2 قاشق از مایعات رو کنار بذارید. اگه نیاز بود کم کم به خمیرتون اضافهش کنید. خمیر که شکل گرفت حدود 7-8 دقیقه ورزش بدید. بعد کره نم رو بهش اضافه کنید و مجدد به ورز دادن ادامه بدید تا این خمیر با سطح صاف و صیقلی و کاملا لطیف به دست بیاد. بعد چونش کنید خمیرتون رو. حدوداً 1 ساعت تا زمانی که حجمش 2 برابر بشه بهش استراحت بدید. بعد از استراحت پفش رو بگیرید روی سطح کار، به 9 قسمت تقسیمش کنید. حالا هر کدوم به طور صحیح چونه بگیرید. بچه‌ها نحوه چونه گیری خیلی مهمه که سطحش کاملا صاف باشه. روی سطح آرد پاشی شده قرارشون بدید. حالا یکی یکی از همون چونه اولی شروع کنید به باز کردن. یه مقدار سطح کار آرد پاشی کنید. روی چونه هم یک کوچولو آرد بپاشید و با استفاده از کاردک، بشقاب، هر چیزی که دارید روش فشار بدید که یکم پهن بشه و با ماسوره وسطش رو خالی کنید. و بعد روی کاغذ روغنی آرد پاشی شده قرارشون بدید و پارچه بکشید. حدود 35 تا 40 دقیقه استراحت کنن و بعد داخل روغن سرخشون کنید. به همین راحتی از کاغذ جدا میشه. ولی اگه یه ذره هم کاغذ چسبیده بود با همون کاغذ داخل روغن بندازید. بعد از چند ثانیه خودش جدا میشه. دقت کنید روغن نباید بیش از اندازه داغ باشه. سردم که باشه جذب روغن دونات میره بالا. مثل همیشه نکات کپشنم بخونید و نوش جونت.